سلام بچه ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز قراره که با هم یاد بگیریم چجوری بلندر رو آپدیت کنیم یا اینکه برای خودمون برای اولین بار نصبش کنیم. فقط کافیه که بلندر رو سرچ بکنین و برین تو سایت اصلی خودش. سایت که باز میشه بالا برامون چند تا گزینه داره. گزینه ریلیزز رو میزنیم تا تمام ورژن های نرم افزار برامون بیاد. آخرش رو انتخاب میکنیم و روی گزینه دانلود میزنیم. دوباره یه پنجره برامون باز میشه که دوباره هم باید روی گزینه دانلود بزنیم و خودش به صورت اتومات برامون دانلودش میکنه. بعد از اینکه پروسه دانلود تمام شد، فایل رو باز میکنیم و وارد اینستالر میشیم. مراحل اینستال رو طی میکنیم و از آخر هم گزینه فینیش رو میزنیم. بعد از اینکه تمام شد، برنامه رو میبندیم، نرم افزار رو باز میکنیم تا نسخه جدید رو ران کنیم. و اولین صفحه که برامون میاد این هستش. در بالا سمت راست اون عکس ورژن نرم افزار نوشته شده که 443 هست و یه گربه خیلی خوشگل هم توی تصویرش هست که مال انیمیشن فلو هست. اگر دوست دارین حتما ببینینش. وقتی فهمیدم این انیمیشن کلا با بلندر ساخته شده خیلی جالب بود برام.